جنگ احد تمام شد. کسی مثل حمزه سید الشهدا تو این جنگ به شهادت رسید. پیغمبر مجروح شد، امیرالمومنین مجروح شد، تعداد زیادی شهید شدن. خسته و فرسوده و زخمی شده و اینا برگشتن مدینه. شب دشمن در نزدیکی مدینه، دشمنی که حالا نتونسته بود کاری ضربه زده بود اما نتوانسته بود پیروز بشه بر مسلمین، قریش، اینا بیرون مدینه در یه فاصله چند کیلومتری مدینه جمع شدن، گفتن امشب حمله کنیم، اینا خستن، کاری ازشون بر نمیاد، مسئله رو تمام کنیم. عواملشون آمدن داخل مدینه، شروع کردن هراس افکنی. الذین قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم. آمدن گفتن خبر دارید، اطلاع دارید، اینا جمع شدن، لشکر فراهم آوردن، میخوان پدر شما رو در بیارن، امشب میریزن. چه میکنن؟ هراس افکنی. اینایی که مخاطب این هراس افکنی بودن قالو حسبنا الله و نعم الوکیل. نه خیر، ما نمیترسیم، خدا با ماست. پیغمبر فرمود اون کسانی که امروز توی احد زخمی شدن جمع بشن. اونا جمع شدن، گفت برید مقابل اینا. رفتن، اونا رو شکست دادن و برگشتن. فانقلبوا بنعمت من الله و فضل. یه مقدار زیادی غنیمت آوردن و هیچ مشکلی هم براشون پیش نیامد، دشمن رو ناکام کردن و برگشت. این سنته. پس بنابراین اگر چنانچه در مقابل هراس افکنی دشمن شما معتقد شدید که حسبنا الله و نعم الوکیل به معنای واقعی کلمه و به وظایفتون عمل کردید، نتیجهش اینه. جنگ احد